به نام خالق زیبایی ها، با عرض سلام و ادب و احترام خدمت بینندگان کانال هاجر. امیدوارم روز خوبی رو شروع کرده باشین. در خدمتتونیم دیگه از ویدیوهای زندگی پرچالش هاجر. امروز طبق روال معمول مقداری وسیله برای تزیینات آشپزخونه و مقداری خوراکی براش خریداری کردیم. انشاءالله که بتونیم رضایت شما بینندگان را جلب کنیم. امید خداوند منان. بریم پیش این خانواده عزیز. خیلی وسیله این تا خوش به علاقه شد. یا الله یا الله. هلو. سلام هاجر خانم. سلام. وقت بخیر. خوبی؟ خسته نبود. بی زحمت یه وسیله بردم. بی زحمت اینو بسون اونم بیا. نبسون بخشی. باش. خیلی زحمت کشیدی. ممنون. باشه که این وظیفه. بارونی اومد سردن. بی زحمت وسیله رو زیر بارونن خیسی اون. باش. آه. عشا. بی زحمت سریعتر بیا بیارشون که خیس نبود هاجر خانم. برونش. فهنا بردیا خراب شد سرشا. نه بردیا عشق نه سرما خیلی. چند نمیدونم چند خیس نبود. براتای چمی آب اومد داخل کلبه. از کجا اومده؟ از اونجا ولی تو سیکم. آه قسمت. باید پلاستیک کلم پهن کنیم بیا. سلام. نه زنی گیر بر. سر در من هاجر. انشالله که خوشت بیا. بداخل عشق برو داخل. برو داخل. برو بالا عشق برو. باشه چشم برو تا برم. دنیشون نیام. گنشون نده. دنیشون بردیم نه. راتای عاشق خانواده آنتی. واقعا دست در نکنی. نشانسی ارستش. واقعا دست در نکنی اپرات. شیر خوش خریداری شدی؟ بله هاجر خانم شیر خوش که بدم چیشون. سایه دست در نکنی. برنج بودی؟ بله هاجر خانم. نه زرچوبه. زرچوبه نه آشنا اپراتور. واقعا دست در نکنی. سر در نکنم. این هم ماشین. بله ماشین. یه نوع بدون که جاستین کمی اسکاج و وسیله تمنی داخل مایه سفید کننده. بله ترشی هاجر خانم. بله واقعا دست در نکنی. حالا انشالله بلد یه ترشی ها درست کنی هاجر خانم. آیا چه میبدد من؟ انشالله اگه دونستی تا درست کنیم بریم بازار بفروشیم. واقعا دست در نکنی ترشی خیلی بیشتر. سر در نکنی. عشیا. شیویه وی بعدیا. شیوی دوست داری؟ دارم پیشو را برام سیتی. واقعا دست در نکنه توت فرنجی نه؟ بله هاجر. بعد هم شوری تا برام پیشو را برام. اینا میره فعلا تا به هم بشیم. هاجر خانم یه پرده ای. اپراتوری سی خوبی. حالا من الان یه خیلی با یه عوضش کنی با یه عوضش کو هر جور خود صلاحی داری. خوبی خیلی. این چجوریه؟ قضیه بنسی همون. هر جور خود صلاحی داری. درستش کن. نصفش. واقعا دست در نکنه ولی با نصفش کنی اپرات. باشه هر کارش کنی. اپراتوری چنین.
یا خانم آنجی گو یه برچسب تهیه کن که بزنی وسط آشپزخونه. یه تهیه خوشتابی هرچی که من رفتم سراغش پیدا نکردم. اینو دیگه بخوام به سلیقه خون خریداری کردم. این نکن. واقعا خیلی زیباست. بله. بعد مکو. رایش کنی. این اکیزی واقعا دست در نکنی. سر در نکنه. حالا اصلا بخوام دست شکلام دیوار میرن دیار خودشون متوجه بود. واقعا دست در نکنی. سر در نکنه. حالا یو این خود این هستم آب خیلی وسیله بردی اتاق. بله آجر خانم روز. دست در نکنی. واقعا خیلی زیباست. دست در نکنی. براتر واقعا ممنون. خیلی زیباستن. دست در نکنی. اینجوریه اتاق؟ بله همین سنت شو کن. بعد اینه فکر کنم قهوه خوری بونه؟ بله چای خوری هم قهوه خوری هم همه جوری هست. چی جلوشوی ریش. واقعا دست در نکنه اپراتور زحمت چشید. خواهشی کنم وظیفه‌مه. پشت کنم اینه بیا خب چلاقه لیمانم بیا شما چطور کن؟ اوزی هم بارون نگیرو؟ خلاق بله آجر خانم. کلاغ زیاد شده امروز. نه اشمه بله بیار شو تمام برش بیار شو برگردم اشان من بیام دوی جب بارونی که بارون میباره از آسمونا. آجر خانم علتی که او قسمت سکه کرده یه پلاستیک پنک تا بیاد پایین. واقعا ممنون دست در نکنی. ها ایداری اینو بیده با پلاستیکه بیم مرا بازش که تا بیاد پایین. داخل کلبه پلاستیک یا سیکو؟ بله نمکو اینو مدرا بید نشد خوبه نشش بردیا I wanna do sex. ببر داخل بیا سریعتر سرمایه خیلی بدو بای بای نکنه شددی رو با همگی ببینم موساش جوری
واقعا دست در نکنه تو شیوری سلام. اپراتور واقعا این پرتن نگردی سیاه بله آذر خانم. سر بار تو فهمیدیش بعد نبچی بعد بری بعد بری نبچی یا ایرو راست دیدم چی بزی دیدم چی برسش توری. برسش دیدم چی اینا دست نبچی گرستم رو. راستی بس یکی بیایی نبش. واقعا دست در نکنه سلام. بالش یه متر. بهتر ها بله. داین منو لازمات انجام بده فعلا. بهش می‌رسم چونه منه؟ سونم رو اینم پشتیش آه. اپراتور واقعا خیلی زیباست شکونه. نه اوه. اپراتور واقعا خیلی زیباست ممنون شکر. دست در نکنی هنوز یخا؟ برف اون نمیدی. اپراتور همونه من نمیدی جدی من اصلا نمیدی میاد بشورم سی تو بردیم اپراتور او جای ما بردیم بله. من برام بردار میشه اینه بیچی چه بارش زیبای برف. من هم بودم برف گیرو. اپراتور واقعا ممنون او جای ما بردیم شکونه. واقعا ممنون شکونه. بله. این هم خورشید. باشه برف. هم زمان هم برفه هم خورشید. من دوست داره. برای پرتقال بخیر. باید ببینم برای توت فرنگی بخیر. واقعا دست در نکنه اپراتور در نکنه وظیفه مونه. ساکن دست خوش که نام بخیریم باید تاییسی میخوری؟ خوش که برش داریم. عشان بخیر نونو بخیر چوی دوست داره؟ چوی ببر عشتا بخیر. توت فرنگی دوست نداره؟ نمیدیم. ما بسیم به چاب بخور. بعد من یک قیری خریداری کنیم. براشون بیاریم. تو واقعا زحمت کشیدی شکر زرد سومه نمازی من یعنی خالی ها بوی اپراتور داشت در نکنی شو خوشگل اگر خیلی هم این کنیم بوده کنوه
اپراتو امروز برای حساب برند بپزم هوا هم سردی سرما خردم نمیش اضافه کنم ببریم یه پوست رنگ واقعا دست در نکنیم نه سویل تموم شده ممنون به فشی و پراتور شاید یه سری دیگه یک کیسه قندی سونم با یه چایی کامل که دیگه کم کم براتون نیارم کلن خیلی بیکنم پراتور واقعا ممنون اینه بودی خیلی شکری دست در ما استفید کردن از زمان چشیدی بودی مامانی پراتور از کار میلوده چشی انجام رو بینه خیلی خوب بیده باشه انشالله کارش انجام اپراتور ایران دارو چه کنیم طوری نیاز در خانه انشالله و هوا که صاف و بی قیلی کشیم روش دست در نکنیم بعد با رکار سری بعد یا بعد باش سرته؟ در خانه تا میتونم هیزم بزنم بخوری؟ یا شما نشونه بیشتر خوب الان واسه علی مدیه همزمان که منش اوکی بس یه سیر بومش تا سیر میتونم بومش پاشو اپراتور اینو میذارم بعد از اینکه پخت میذارم زیر برنج خب باش برای همین دم پختیش کن ها فلفلی ها نفهمیدم
Paprika. Silmek bu, silmek mi? Silmiş. Fırfır çal. فلفل اسنجبل بچه مشاكل. زرد شو نکنه. امپراتور شلوار تو قد چسی فبری ماشین گیر که اوفا بلند شه وقتا واقعا معذرتی خواهم به خاطر ما بچین در سر انا خاطر گیم ویدیو نگاره فلان بمونه بخوریم آرتی سلام بچه ها سلام بچه یه نمونه بلای تخونه بیا واقعا کنه گله نبیا سر دادله نبیا این بشه بشی I'm going down right. عشان بشم
گلمی بیاو کلام. یه زغاله رو بگیریم پردی ها اشیا. مایی داره امشو یادم تیشه یه چیزا میشه. بودم برای تو کنه نهاد retiro Aisha نه اشیا بیا اشیا Aisha não vai بیو نه ایران vai ir assim sounds بیو بذار برم. آروم مكبر بابا بجي اشیا خان خیاشای لالاری نقای نواد مریضی بود یاش ای دوی قشنگ پشته من تنه کبات سرمایه چه؟ خودم بینا برده نواد نبا خیلی برگه نواد مریضی دیابت دیگه مصرف زیاده نواد باز چی بود؟ باز دیابتی باز برای انسولین بودن انسولین چه باید انسولین اینو برای ارشا باشه ناخر بی ارشا آقا ما ارشا بردیا خب بی کلاق بینیم کلاق پر من ایلی بیشی تو بیشین کلاق پر گنجش پر الاغ الاغ پر الاغ چه پر نمیگیره بیایید ببینم تپ تپو انجله چی بالا دست چی بالا دست هممون دست چی بالا سیخی خی از کلاق از این خوشش رو بیاد خب این بر اساس به قشنگه چندنی بخور هیچی نبیا؟ هیچی نبیا دستتونه ترس نمیگیرد حال در خونه میگیره حال در یعنی چی؟ ترس نمیگیره روی میگیره اصلا روی گرد میگیره
آذر خانم رو گرد میده بدم و یکی نمون نصبش کنی انشالله ببینیم چه باید کشید کاغذ دیواری خواه یا بود چسبش کنی؟ نه چسبم نیم چسب نها کن نمیان عزیز ما قرار بی نصبش کنم ولی خواستی باید کنید نه بکنم اینو برای کاشی بون اینو برای کاشیه مادر رو گت نسنیم به خریداری چرا دیسید؟ تو این یه رای نمیشه دردی زاییه فرد فروش مدرسه‌ای خدمت بینندگان کانال همونی که مشاهده کردین هر کار خواستیم انجام بدیم روی دیوار یعنی بچسبه نشد یعنی این برچسب نچسبید دیگر نمیگیره باید فعلا تا ببینیم از شما میخوام ببینم چه چیزی میشه روی این نصبش کنیم از شما خانم آنتی تقاضا دارم از همه بینندگان چیزی میشه روی این نصب کرد هر چه سریعتر بهمون اطلاع بدین تا ما خریداری کنیم و نصبش کنیم یا همینجوری هم اگه ببینیم خوبه خب که بهتر این هم رو برایش بزنم Prato اینو با ایت چسب میرم باید پناه بهش پناه بیا آدر خانم باید با پناه بزنیم خوبه؟ باید پناه بگیریم سلام ابراهیم من تا میشم می‌بینیم خدا بم بده وام نداره وام بگید
تو واقعا ممنون. باشه نمیدونم تا ولی حیفه بود که برچسب نچسبه. نه سالی میگم برو. واقعا خیلی زیباست. دست در نکنه. در نکنه. ولی حیفه و بیشینه نچسبید. بله متاسفانه رو گچ نیست. یه خود روی هم باز کنید. چی قشنگ داری چی Kakati mi taraf köy içerdiğin tema parkının asçı. Kakati. Kom, luister. Ne zaman geleceğim? Operator بفرما. استدامه کاشیا Operator yani الان خانم آمدی ناراحتی بود چون ما اینا تصویر. یه چاره نی باید یه تدبیر بیاندیشیم چه باید حالا تنازش رو بپرس من این باش باز. چشم. عجبه. من میرم. خوب داداش Operator به نظر پوته. ها
ها؟ پوته خدا اوش که ها ما پوته کمونه بیشتر کمونه یه دونه کمونه مقداری از آبش اضافه کنی افراد اون خیلی مغذیه فکر مشتری کنمش بیشتر کمونه افراد باقی مانده یه گوشت دیروزی بود که داخل برگ گذاشتم حالا نه سیال عمل کرد سدوشت سیسی نکشمش بشه بذاری بس مشتری حالی کسرش من حالی کسرش سرب کترکم و دونم فنونم کسشو چی؟ یا خراب و بیه هادی اوی یکو بیسوزن حتی میاد بالا درستش کی رات خراب بگیری بله سلام بچه ها بردیا بردیا داشت واتساپ یه قلقی داری میآوری من چه مردی شنیم ما که بردیم شما بردیم ایاله بود بیا فتیله سیش خیلی داری کنیم قطعش کن
ها Trata دراسة بي تجاش من ده اشياء Trata دراسة بیا دراسته میتونم واقعا دست در نکنی اشیاء
چه؟ قایق؟ بله اوی Pratar ju inte bara khamushi? آزم خانم این فتیلش صوت کلن ما خب برم فتیلش کلن عوض کنیم بالا پایین نیم ما بریش داخل شهر؟ بعد کن یه مال موتور سپازه موتور دالاندر آرمیچر موتوره یه آرمیچر سکن این شکل بینی این شکل آرمیچره سر بته من تخصصم میگم آرمیچره تخصصم برق صنعتی اوکی؟ بله این دفتر منه دفتر زمانی ما درسی کنیم حالا بریم برای چه؟ ساخته یک قایق باید اول یک درست کنیم مربع اوکی؟ یه مربع باید 4 تای مساوی بزنیم یه تا دو تا اینم 4 تا تای مساوی برگردن یه رو ریاضی خود سکن این صورت یه طرفشن یه تای زنی به صورتی که سکن باید اندازه همون روی هم سوارمون سکن باید روی هم سوارمون این طرفشن تکراری کنیم شد اوکی تایی رو فهمسی ایور یه تا ایور 3 تا شدیم ایور بعد دست اکنی داخلی ها بگو خوب یه نیست رو بازی کنی کن از ایور به همین اندازه ریوری هم یه تای دیگه زنی بعد دستش شد بعد دستش دستم زخمه بکن به این صورت بکن هیچ نبی یه تای چینی زنیم زی بوده بعد از ایور این دو تا نگیریم این کشیم بکن به این صورت اینه نزنی هستم سر پتنین قایقا درست کنید برای حالا بوش داخله چه؟ نه بیا بریم بویم او بیا بیاری بیا بیا بوش داخله این هم قایق خوشگه بادا عزیزم در باز کن همه بودم بود خب در باز کن بوش مایو داشت کل فبرم بشکو خب برم قشنگی قایقی بگرب کتا اینطوری درست کن گرفتا ایتنا هستم پلیش کتاب خود را داخلش برم بشونی لکنم دام لک لک نو ما تشریف نداد سیره هم خوب بذار امتحانش کنیم نمیتونم پاش اینو بوری کنم بیشش ما سیمی غزانه نه اون هی مثل اینی بهتره این منی مثل چسی بذاریم دامنه دومه O Ayşe operator gosna şey cici. برای روان کنه چی خیلی ارشیا؟ نونی خیلی؟ Gosna şey. Operator befrمایید. نوش جان آجا
بفرم بیشتر باز که خود بخیر قاشش کتنی بیچی لغمی بیاوردیش خب بردیا حاضر خانم کار نوری بردیا کار نوری خدا حافظ شما والله بخیر. دست در نکنه خیلی ممنون خدا حافظ آقا ارشیا خدا حافظ بای بای یا عشب بعد بزنم خب بینندگان عزیز امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی برده بودین تا یه ویدیو دیگر شما را به خداوند منان می سپارم. خداوند نگهدار همه شما سروران باشه.